الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب و خسته نباشید. خب علی حیدریانم، متولد شهر ارومیه. هندبالمون هم همونجا شروع کردیم. از دوران ابتدایی که فکر کنم پنجم یا ششم میخوندیم از تو مدرسه استعدادیابی شدیم. از تیم مدرسه به تیم شهرستان، بعد استانی، بعد به کشوری رفتیم و همینطوری ادامه دادیم. منم عرض سلام دارم خدمت شما. خب مسابقات فکر کنم نونهالان کشوری بود که تو همین سال تو شهر اصفهان برگزار میشد. ما تو اون مسابقه به بازی فینال رسیدیم. بیشتر مربیای مطرح ایران، حالا مربیای پایه بیشتر تو سالن بودن، اومدن بازی‌ها رو دیدن. حالا کیوان صادقی هم بودن. اون سال به تیم ملی نوجوانان فکر کنم دعوت شدیم. از بعد اون دیگه بهمون زنگ زدن و گفتن که بیان اصفهان برای تیم گیتی پسند. خب ما از رده نوجوانان بود که اومدیم اصفهان و حدود 2 سال و نیم اصفهانیم. پارسال به نظر خودم یه فصل خیلی خوب برای خودم بود. اولین سالی بود که تو لیگ به این صورت داشتم بازی می‌کردم و تونستیم پنجم شیم تو لیگ پارسال. به شخصه میتونم بگم یکی از بهترین سال‌های هندبالی میتونه باشه پارسال. خب خدا رو شکر بازی‌ها رو یکی پس از دیگری موفق‌تر بودیم و همینطور ادامه دادیم و پنجم جدول شدیم. فکر می‌کنم که هدف گذاری باشگاه این فصل برای اول تا چهارم باشه. سعی ما برای اینه که بهترین رو رقم بزنیم، یعنی بهترین جای جدول باشیم. خب تا الان هم که از لحاظ جدولی نگاه کنیم دوم جدولی. واقعا این وقفه‌هایی که بین لیگ میفته، بین بازی‌ها میفته، برای بازیکن‌ها خیلی سخته. هی بیان بدن سازی کنن، برن تو مسابقه، بعد دوباره برن تو حالت ریکاوری و اینا. به همین دلیل هم هست که فکر کنم همه تیم‌ها تقریبا یکی دو تا مصدوم داشتن. البته که بیشتر مصدوم هم تیم ما داشت. امیدوارم فدراسیون یه فکری برای این تعطیلی‌ها داشته باشه. 1183 بیمارستان شفای ارومیه. خب اونطور که خانواده‌مون به ما گفتن من 45 ثانیه از داداشم بزرگترم. حالا اونطور که گفتن دقیقش رو نمیدونم. خب تو این 2 سال و نیم که اینجا بودیم تا الان مثلا حوصله‌مون سر رفته، همیشه جایی بوده که بریم بگردیم. خیلی شهر تمیزیه با مردمون خونگرم. خلاصه خیلی خوبه. ولی راحتیم دیگه باشون، مثل شهر خودمون. همونقدر که تو ارومیه راحتیم اینجا هم راحت هستیم. بریون، بله بریون هم خوردیم. حالا نه خیلی هر روز بریم بخوریم، ولی سعی میکنیم ماهی یه بار حداقل دیگه بخوریم. بله خورشماست هم که خیلی خوشمزه است و خیلی خوشمون میاد. واقعا دوست داشتنیه. گرالما یومورتا هم داریم که هم تیمیامونم گرالما یومورتا. حالا تو سیزن تخم مرغ خودتون، حالا با مخلفات و در کنار هم حوصله‌مون سر نمیره هیچ وقت. یکی هست که همیشه همراهمون باشه. حالا وقت فراغت که به اون صورت نداریم، چون صبح و بعد از ظهر سر تمرینیم، ولی بیرون میریم چهارباغ میگردیم، میخوابیم استراحت میکنیم. درصد تحصیلم برامون مهمه، تحصیلمون رو ادامه میدیم. تو دانشگاه ارومیه تربیت بدنی میخونیم، ترم 1 هستیم. خیلی مربی جدی سر بازی‌ها، رفیق بیرون از زمین بازی، با هیچ شوخی نداره. کمتر تو کوچکترین اشتباهاتمون نه خدا رو شکر کتک نداره. 180 درجه داخل زمینش و بیرونش فرق داره. بیرون کاملا رفیق. حتی شده رفتیم خونه‌شون مهمونی دعوتمون کردن، ولی داخل زمین اصلا شوخی نداره. برای مسابقات انتخابی المپیک بود که تو قطر برگزار میشد. خب من دعوت شدم، داداشم دعوت نشد. خب میتونم بگم اولاش که رفته بودم تو اردو خیلی سخت بود، چون میتونم 19 سال بود که اصلا میگه شاید بیشتر از 3 ساعت جدا نشده بودیم. مثلا یه دوره یه ماه و نیمی اصلا میگه جدا بودیم. اوایلش واقعا سخت بود، یعنی میتونم بگم هر روز به هم شاید 3-4 ساعت زنگ زدیم حرف میزدیم. ولی خب رفته سعی کردیم که عادت کنیم به شرایط. چرا اینطوری؟ قرار نیست که همیشه شما دوتا با هم باشید. عادت کنیم به شرایط. واقعا شرایط سختی بود.
امیدوارم هیچ وقت دیگه اتفاق نیفته. مربی تیم ملی بزرگسالان برزیلی بودن، آقای آنتونیو. به من اومدن گفتن که شرایطشو داری که با تیم ملی بزرگسالانم بمونی. اونجا واقعیتش این جرأت رو نکردم که بگم نه، گفتم که نه، نمیتونم تنهایی بمونم، باید داداشم هم با هم باشه. به خاطر داداشم این تیم ملی بزرگسالان ساحلی رو از دست دادیم و جهانیش هم از دست دادیم. حالا دفعه بعد این اشتباه نمی‌کنم، 100% قبول میکنم، چون فکر میکنم ارزششو داره، 10 روز نبینیمش. برای ما متاسفانه اینطوریه که بازیکنان هندبال ساحلی هم هندبال ساحلی بازی می‌کنن، هم هندبال سالونی. خب این یکم سخته. مجزا ندارن، لیگ جدا از هم ندارن. از سالن که میری تو ماسه یکم شرایط فرق میکنه، رو زانو و کمر و کتف و اینا، چون کلا شرایط بازی و توپ بازی اینا فرق میکنه، یکمی سخت میشه. امیدوارم که به اینم یه فکری بکنه. مصاحبه دیدم از یکی از بازیکن‌های فوتبال، دقیقاً اسمش رو نمیدونم و نمیخوامم بدونم، یکی که میاد این حرفو میزنه باید ورزشکار یه رشته‌ای باشه که یه دستاوردی، یه افتخاری، یه مقامی برای کشورش کسب کرده باشه که بیاد بگه مثلا فوتبال از هندبال جداست، فوتبال از کشتی که واقعا یکی از رشته‌های مدال آورمونه تو المپیک جداست. واقعا فکر نکنم برای کسی هم مهم بوده باشه این حرف ایشون. من میخوام بهشون بگم کسی این حرفو میزنه که یه دستاورد، یه افتخاری برای کشورش کسب کرده باشه.